اومدید به اولین لایو من. قراره امروز بریم گاداوار گوست آف اسپارتا بازی کنیم. لایو و ویدیو فقط یه جایی استوب میکنم، یه اتفاقی میفته باید استوب کنم. باشه بچه ها، اگه تبلیغی هم اومد استوب میکنم ویدیو رو، تبلیغ تمام بشه، بعد ویدیو رو دوباره و دوباره ویدیو رو میارم. خب اینم بازی میوگو ایزی. Kratos, the ghost of Sparta, had taken his place amongst the Olympians as the god of war. The bloodshed, the relentless battles, had finally brought him here. Ares was dead, and though Olympus beckoned, visions of his mortal existence still haunted him. Help me. Kratos knew that this was not a mere vision, for with the gods, nothing was ever as it seemed. The vision of his past set Kratos in search of answers. Answers that lay in the temple of Poseidon, deep within the city of Atlantis. This is not a wise course of action, Kratos. It was a dream, nothing more. The vision but this vision I can change. Perhaps it is a vision best left unchanged. There is more to this than you know. Please. The beast has destroyed the fleet! Hurry, Lord Kratos! Get to the bow! خب بچه کاری پیش اومد، باید استوب کردم. برای سبکی این نسخه با گاداواری که من دارم بازی میکنم سینماتیک دارم. میخوایی بگید کدوم گاداوار رو باید از توی مایکل دانلود کنی؟ حتما باید تو مایکل باشه. باید
باید بریم خدای جنگ اسپارتا کامل رو بزنیم خلاص بدون دیتا. رو دانلود کنید. نیستم فقط اینی که دایره کشیدم باید دانلود کنید. داخل مای فقط رفتین داخل مایکل بچه ها نریسین خدای جنگ و اسپارتا باید بریسیم خدای جنگ اسپارتا کامل و باید این عکس رو داشته باشه. خب باید این عکس رو داشته باشه نباید داشته باشه اگه نداشته باشه گاداوار درستی نیست. عالی شد.
خب بچه من برم یه آب بیارم واسه خودم پس باید استوب کنم یا یه نمیشه پس استوب کنم در هر صورت. خب بچه ها رفتم آبم و خوردم و دیگه بریم بقیه بازی. باید من یه گلوم بخورم. خوردم حالا بریم یه بازی. ما کره دوست دست و پا برو بالا دیگه. بچه ها فقط بعد دماغم گرفته سرما خوردم. فقط یه تو بازیدن ویدیو نمیذارم، فقط زود میذارم. بچه های کلاس اون مریض شدن. بچه فرمان مدرسه خود خانوممون هم مریض شده. پس به خاطر همین تا شنبه زود میدونم. خب بچه ها الان بریم پایین. پس تا شنبه تعطیلم. باز کن دیگه کره تو. برم میره بالا. نادانگیری مکانیزم اینو بلد شد. خب آهان تا 3 بعد بچه بای خب بچه باید استم کردم. خب کاری نداریم و زنگونه که هر وقت ویدیو گذاشتم اطلاع پیدا کنید و اولین نفری باشین که دارین ویدیوی من رو میبینید. پس کاری ندارید. خدا حافظ.